همون حضرت میگوید اگر کدام صدقه را که شما نام گذاشتین، مثل هفتش گفتین، سه بیگش گفتین، چیلش گفتین یا سالش گفتین، از ثوابش محروم میشین. شما نام نگذارید، بلکه اگر دستی شما میرسد خیر احسان هیچ کس راهش بستگی نیست. دستت میرسد مرحمت، لکن دستت نمیرسد. رسول اکرم گفت است لا اشتری شیئا لیس عندي ثمنه، نمیخرم چیزی مادامی که در جیب من پول نباشه. مقصد که من پول ندارم، قرض کرده خیر احسان نمیکنم، پنجشنبگی نمیکنم، سری سال نمیکنم، مادامی که قوت من نرسد. قوت شما نمیرسد خیر احسان کنین، در نزد خدا شما ثواب نمیگیرین، بلکه شما گناهکار میشین، زیرا حق فرزندای خودتان را چیکار کردین؟ پایمال کردین. از این خاطر اسلام ما و شما بدنام نکنین. اسلام ما و شما را مجبور نمیکند. همان خدایی که خالق همه شماست بر شما میگوید لا یکلف الله نفسا الا وسعها، هیچ بنده ما از قوتش زیاد تکلیف نمیتون، قدر قوتش. خدا حال همه ما و شما را میداند. از این خاطر از حالمان، از همان کرپایی که داریم، از او زیادتر پامان دراز نکنیم. برادرای عزیزی که قرآن خونده نمیتونیم با زبان عربی، اینا با ترجمه تاجیکی و همچنین با حرفای کریلیکی طرز خوندن قرآن. اینا بسم الله الرحمن الرحیم، به نام خداوند بخشنده و مهربان. هم زبان عربی قدی نویسه، هم با زبان کریلیکی طرز خوندنش، هم ترجمهش هست. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر. اینا یکم آیت به درستی که ما تو را کوثر عطا کردیم. یکم آیت نیم انا اعطیناک الکوثر. هر یک آیتی که میخونه ترجمهش هست، هم با زبان عربی نویسه، هم با زبان کریلیکی نویسه، هم ترجمهش با زبان تاجیکی است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نمیدانیم که ما کدام امر اجرا کرده ایستاده ایم، در پیشگاه کی ایستادگی. دل جدا زبان جدا باشد، او کجا طاعت خدا باشد؟ جسم در خانقاه و دل در سیر، این چونین بندگی چی خط و چی خبر؟ دست در صبح زبان در یاد، در دست من تسبیح، دست در صبح زبان در یاد، دل در انجام دنیوی فریاد. ظاهر خود حرقه پوشی ها، ظاهر من اگر ببینند، کسی که بیند میگد این مولوی است یا یگان شیخ است یا یگان صوفی است یا یگان ایشانزاده است. ظاهر خود حرقه پوشی ها، باطن خود مکر و فریبی ها. این چی طاعت چی بندگی باشد، مردنت به که زندگی باشد. حضرت صوفی علیار در مسلکش گفتند. اینا را برای چی ما را گفتند؟ مردنت به گفتند، سخت گفتند، به خاطر گفتن که ما بیدار شویم، به خاطر که ما عبرت گیریم که ما چی کار کرده ایستاده ایم، ما چی وظیفه داریم. این نماز چی مهم در نزد پروردگار است تا که از مهم بودن این ما درکدار شویم. نماز من از برای خدا باشد. در دوام حبیب خدا چی گفتند؟ از جمعه تا جمعه، از جمعه تا جمعه، جمعه گذشت از ما و شما، باز جمعه نو آمد. از جمعه تا جمعه، این جمعه که آمدیم، این جمعه هم اگر از برای خدا نباشد شما پاداش نمیگیرین، شما اجر نمیگیرین. جمعه ما فقط از برای خدا باشد. جمعه ما به خاطر این باشد که روز جمعه روز عید است، روزی هست که از عید قربان و از عید رمضان دیده بالاتر و افضلتر است. این روز برای من باشد که حدیث های رسول اکرم میگوید ساعت قبول دعا دارد. این روز باید که من منتظر باشم و این روز همیشه در آرزوی من باشد که تیزتر آید. جمعه را به خاطر آیم که هم نماز جمعه ما ادا کنم، هم پند و نصیحت را گوش کنم. از جمعه تا جمعه. لیکن جمعه دا آیم و 5 وقت نماز نخوانم، یا جمعه را آمده در اینجا با جماعت خوانم لکن در محله مسجد است، در مسجد جماعت اشتراک نکنم. سخنهای کمال خودجندی.
به مسجد هفته از تو کجا یک سجده واحد؟ یک بار میای، در یک هفته یک بار میای به مسجد هفته از تو، به مسجد هفته از تو به مسجد هفته از تو کجا یک سجده واحد که در آینه زاهد به 6 روز دیگر فاسق. حضرت گفتن میدانین که چیکار کرده ایستاده؟ که در آینه زاهد به 6 روز دیگر فاسق. از جمعه تا جمعه، از رمضان تا رمضان، حبیب خدا گفتن مکفرات ما بینهن. از نماز تا نماز، از جمعه تا جمعه، از رمضان تا رمضان، پروردگار گناه بنده را مغفرت میکند. هر وقتایی که اگر ما دیده و دانسته گناه نکنیم، دیده و دانسته گناه نکنیم، خداوند آن لغزش و آن سهوایی که داریم همگیش از ما و شما میبخشد. به خاطر این بشارت حبیب خدا از پروردگار مسئلت دارم که خدای مهربان از جمعه گذشته تا این جمعه آن لغزش هایی که از جانب ما این قوم ما گذشت، خدایا همگی را مغفرت بگردان. خدایا همه عبادت های ما را بی ریا گردان. عبادت های ما را از خودنمایی، از خود بیگانه پرستی، خدایا خالی بگردان و خدایا ما را در رحمت شامل بگردان. خدایا ما را روز قیامت همراه پیغمبران، همراه شهیدان، همراه مجاهدان، همراهان عاشقان مسجد، محبان الله محشور بگردان و خدایا خاتمه کار همه ما بندگانت را به خیر بگردان. خدایا در دل همه ما بندگانت محبت ذات خودت، محبت حبیبت، محبت قرآن و اسلامت را زیادتر جایگیر بگردان و این جمهوری ما را پروردگارا آباد و زیبا بگردان. رئیس جمهور هم خدا در حفظ امانت نگه دار که برای بهبودی و برای مشکلات ها را از بالای مردم دور کردن سعی و کوشش ها دارد. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا و کفر عنا سیئاتنا توفنا مع الابرار آمین یا رب العالمین. برادرای خیلی عزیز و گرامی، ما یک چند جمعه از پی تبابت و بهبودی های این ساختمان نو بودیم. اینک این بعد قریب 5 جمعه اول ماه است و ما موعظه ای داشتیم، اگر یادتان باشد، تفسیر سوره والضحی بود. والضحی واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما تا این آیت قرآن تفسیر کرده آمدیم و آیت رسیدیم الم یجدک یتیما فآوی، که معنا این است که آیا ما تو را نیافتیم یتیم و ای رسول اکرم، آیا ما برای تو جایگاه مأوای آماده نکردیم؟ اطراف این آیت قرآن ما صحبت نداشتیم و انشاءالله این آیت مبارکه را من جمعه آینده انشاءالله برای شما شرح میدهم، برای شما وصیح میکنم
زیرا که 3 یا 4 آیت دیگر از این سوره باقی مانده است. اینم به تکلیف چند برادرهای بود که در بین کنده شد، لیکن انشاءالله زنده و سلامت باشیم. این سوره مبارکه را تا به آخر من به شما تفسیر میکنم و خیلی سوالهای زیادم نزد من جمع شده است که چندین جمعه شد که ما فقط موعظه موضوع داریم، از سوال و جواب ها هم خیلی دور موندیم. به این خاطر من خواستم که این جمعه برادرای ما، بعضی مهمان ها در این جمعه ما و شما اشتراک دارن، اولا از خداوند مسئلت دارم که پی قدوم همه این مهمان هایی که من زیارت کردم یا زیارت نکردم، همگیش خداوند در این شهر ما و شما مبارک بگرداند. صحت و سلامت آمدن، آن نیت ها و آن بهبودی هایی که در دینشان میخواستند، خداوند موافق نیت هاشان جزای نیک به اینها نصیب گرداند و صحت و سلامت خداوند به خاندانشان رساند. یک برادر ما برای گذرانیدن یک معرکه داشته است، از ما بسیار خواهش کردند و اینجا یک مکتوبم به دستشان آوردن که من با او واخوری کرده میتوانم نمیتوانم، همین مکتوب مرا جواب گردان، جواب همین مکتوب مرا میگردانی و با من وعده میدهی که در معرکه من اشتراک میکنی یا نمیکنی و دیگر آن مکانی که زندگی میکنه دیگر من نام نمیبرم، زیرا شاید اینجا دبد دوام مکتوب یکان سخنی میبراید تا که همون پیشواهایی که الحال اینجا یاد شده است اونها مثال نرنجند. به این خاطر خواستم سوال این برادر را جواب میگویم و جمعه آینده انشاءالله من به شما موضوعهایی که داریم باز آغاز می شود. السلام علیکم اکای حاجی مرزا. داملای محترم، من شما را بسیار دوست می دارم، لیکن یک چیز مرا بسیار ناراحت می کند. می خواهم شما را در توی خودم بیارم، لیکن ملاهای ما را نمی مانند. می گویند که اینجا ملا نیست که از کلاب ملا میاری و می گویند که ملای بیار که ایشان زاده باشد تا که در این خانه برکات شود. داملات شما ایشان هستید یا نه؟ من شما را میخواهم چی کار کنم؟ اگر گویم که حاجی مرزا ایشان هست، آیا دروغگو هستم؟ من خودم ایشان نیستم. دویم سوال، آیا حضرت عمر مینوش بود یا نه؟ این سوال نزدیکی من 1 هفته پیش در حصار بودم، اونجا هم همین سوال شد که وقتی ما میخواهیم شما را در معرکه خودمان حاضر کنیم، پیشواها ما نمیگذارند که شما در معرکه های ما اشتراک کنید. راستی با ما جواب شد در اونجا گفتیم معرکه ختنه بود، اونجا ما جواب گفتیم، جواب مناسب گفتیم. شاید که آنها خواستند که ما عصبانی شویم، لیکن من آدم عصبانی نیستم. ما آدم عصبانی نیستم. من شکر کتاب صبر بسیار خوب خواندگی هستم و صبر برای خودم بسیار پیشه کردگی هستم. هر مشکلاتی که بالا می آید والله که فقط صبر میکنیم. ان الله مع الصابرین است. این برادر ما را دوست نمی دارد، بلکه اینا سخن خدا و پیغمبر را دوست می دارد.
اینا میخواهند که در مجلس هاشون صحبت های شود که مردم از اونجا فایده گیرند. به این خاطر است پیشواها نمیمانند. لیکن این برادر میگه من ایشان نیستم. خیلی مادام ایشان نباشی، شخصی را بر که ایشان نباشد، ایشان باشی خیلی ایشان ببر. راستی بار اگر منم که ورق زنم تاریخ حیات خود ما یا تاریخ گویم گذشتگان ما نیز از جمله همون سیدزاده ها و ایشان ها هستیم. لیکن والله که تا امروز من همین ایشانی و سیدزادگی را برای خود مایه افتخار قرار ندادم که من فلانی هستم. زیرا که مرا آیت های قرآن و احادیث های رسول اکرم نگذاشت که ما دعوای ایشانی و سیدزادگی کنیم، نگذاشت. این آیت ها پیش راه ما را گرفت و گفت اگر تو دعوای ایشانی و سیدزادگی کنی تو غلط کردگی هستی. به این خاطر من این دعوا نکردم. من صدقه همون ایشانی میشوم که در اصل پیرو آیت قرآن و پیرو احادیث های رسول اکرم باشد. ایشان باشی، دعوای سیدزادگی کنی، دعوای گویم که نبیره های پیغمبر کنی، لیکن یک گویم که کینه داشته باشی، حسد داشته باشی، آخی ایشان زادگی و سیدزادگی برای تو هیچ منفعت نمی بخشد. حبیب خدا حسد نداشتند، حبیب خدا کینه نداشتند. حبیب خدا حضرت بلال که از حبشیستان بودن دوستش می داشتند. از حبشیستان بود، عرب نبود. حضرت مولوی رومی میگوید اسود از توحید احمر می شود. این اشاره به حضرت بلال بود. حضرت بلال در رنگ، در صورت هیچ زینت و زیبایی نداشتند، لیکن حبیب خدا بلال گفت فقط از آن تو میدهی، فقط از آن از توست. اسود از توحید احمر می شود. حضرت مولوی میگوید ببین اسود گفته سیاه را میگویند، احمر گفته سرخ میگویند. عرب ها را بسیارتر سرخ پوست میگویند. میگوید انامین اسود، انامین سیاه پوست وقتی توحید برای خود اختیار کرد، وقتی خدا شناس شد، وقتی قرآن شناس و پیغمبر شناس کی شد، ویم احمر شد، ویم عرب شد. اسود از توحید احمر می شود، خیش فاروق و ابوذر می شود. و خیش فاروق و خیش حضرت عمر شد، خیش حضرت ابوذر شد، به خاطر که وی توحید داشت، به خاطر که وی قرآن داشت، به خاطر که وی محب الله بود. که وقتی او را مشرکای عرب عذاب میکردن به جز کلمه احد از زبانش چیزی نمی برآمد. حبیب خدا نگفت تو از حبشیستان هستی، نگفت تو سیاه‌پوست هستی، تو جدا. حضرت سهیلی از روم بودن، حبیب خدا نگفت تو از روم، تو از ملک عرب نیستی، برای تو جدا اینجا جا نیست برای تو. نگفتن، حبیب خدا جدا نکردن. حضرت سلمان از ایران بودن، حبیب خدا برای خود و یار، برای خود و همصحبت دوست انتخاب کرد. این بود فعل پیغمبری خدا. مردم جدا نمی کرد، تو کلابی و تو حصاری و تو غرمی. والله که من نمیدانم من کجاگی هستم، من تاجیک هستم، من از تاجیکستان هستم، ما نمیدانیم این چیزا. و همیشه مسئولیتم همین است که باید آن علمی را که خدا به من داده است، اگرچه اندک است، از همین اندک مردم استفاده برند. این از وظیفه من. افسوس که همون برادری، من میدانم که این ایشانی که اگر این سخن گفته باشد، ایشانهای خوب بسیار داریم، ما ایشانهای عالم و ایشانهای خداتر زیاد داریم، لیکن در بین ها بعض جاهل هاشان وجود دارد، بعض جاهل هاشان وجود دارد.
حبیب خدا در مدینه منوره بالای اشتر چی گفتند یا ایها الناس، ای مردم. خطاب به تمام مردم است، همه ملت دنیا. حبیب خدا به تمام دنیا مراجعت دارد، چی ایشان است، چی شیخ است، چی سعید زاده است، چی داملا است، چی مولوی است، چی آدم عادی است، همگیش است. یا ایها الناس ان ربکم واحد. یقین دانین گفت خدای همه شما یک خدا هست. یک خدا داری تو، یک خدا داری. و ان آباکم واحد. یقین دانیم پدری شما یک پدر است، حضرت آدم علیه السلام. حبیب خدا را ببین، خدای همه شما یک خدا هست، پدری همه شما یک پدر است. الا حبیب خدا آگاه باشید، گوش اندازید. گفت لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاسود علی احمر ولا احمر علی اسود. پیغمبر خدا را بینید، یقین دانین گفت عرب بالای مردم غیر عرب با عرب بودن شرف ندارد. مردم غیر عرب، چی تاجیک است، چی تاتار است، چی ترک است، بالای مردم عرب شرف ندارد. سیاه‌پوست بالای سرخپوست، سرخپوست بالای سیاه‌پوست شرف ندارد. حبیب خدا چی شرف چیست؟ شما مردم به نوع به سارت تقسیم نکنید. گفت پیغمبری خدا عرب سارت یکم، فارس سارت دویم، ترک سارت سیوم. به سارت به نوع مردم تقسیم نکنید. هیچ کدام شما در شرف اینت از اینت بالاتر نیستین. گفت پیغمبری خدا. ببین در دوام حدیث چی گفتن؟ الا بالتقوا. شرف شما در نزد پروردگار آن زمان پیدا می شود که تو اگر از خدا بترسی، تو از پروردگارت بترسی، تو نوع یکم در نزد پروردگار هستی. یا ایها الناس ان خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. خدا میگوید در نزد من از همه دیده، ببین ملت جدا نکرد پروردگار، از همه دیده در نزد من آن کسی قدر دارد که از من میترسد. برادرای عزیز و گرامی، به همه شما مراجعت میکنم، به همه طایفه، به همه نوع مردم، از خدا همگی من ترسید. خدای ما یک است، پیغمبر ما برحق است، کتاب ما یک است، دین ما یک چیز است. همگی ما از پروردگار مترسیم. مثل همون آیت قرآن میگوید یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض له الملک و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر. ای برادر عزیز، الله میگوید آن چیزی که بین زمین و آسمان است از من میترسد. هر چیزی که بین زمین آسمان وجود دارد، چوبه ها میترسند، درخت ها میترسند، زمین میترسد. الله اشاره دارد شما هم از خدا بترسید. پروردگار به همه چیز قادر است. از خدا بترسید. ما باید به خدا ترسیمان افتخار داشته باشیم. ما با خدا ترسیمان در نزد خدا قدر و قیمت پیدا میکنیم. این نشانه خدا ترسی نیست. زمان ما محل گرایی میکنیم، زمان ما مردم جدا میکنیم، این والله که خدا ترسی نیست. از خدا ترسیم، از خدا ترسیم. به خدا نیکی های زیاد من می آید، خوشبختی های زیاد برای ما و شما پیدا می شود. او قصه یادم آمد که ایشان اینجا میگذاره، مثل که دشمنی که این برادر به اهل علم دارد، حالا که ما والله که همش دوست می‌داریم، از برای خدا دوست می‌داریم، برای خدا احترام می‌کنیم.
برای من موعظه کردن در همین مسجد خودم کفایت میکند. وظیفه‌ام در همین جمع انجام یافته ایستاده است. شرط نیست که من مثال در هر یک معرکه ها اشتراک کنم. اگرچه بیچاره خواهش دارند به همین جا 300 200 300 کیلومتر طی میکنن میآیند، چگونه من سخن امر رد کنم؟ یکی از دشمنهای سرسخت رسول اکرم ابو جهل بود. ابو جهل. میخواهم یک قدرت خدا را برای شما بیان کنم از این قصه که حضرت مولوی رومی بیان میکند. سنگها اندر کف ابو جهل بود، گفت ای احمد بگو این چیز زود. ابو جهل لعین در مشتش چند دانه سنگ گرفت و پنهان کرد. برای پیغمبر خدا را سنجیدن. در بین مردم حبیب خدا را چی میگوید؟ گفت ای احمد بگو این چیز زود. گر رسولی چیز در دستم نهان، گر خبر داری زراز آسمان. اگر تو رسول باشی، اگر تو دعوای حقیقی پیغمبری داشته باشی، تو فرستاده خدا به سوی خلق باشی، جبرائیل پیش تو می آمدگی باشد، کنی خبر ده در دست من چی است؟ دست ها محکم پوشیده. رسول اکرم در بین مردم همه منتظر از رسول اکرم چی جواب می آید. گفت چون خواهی بگویم کان چی هاست، یا بگویم آن که ما حقیم وراست. رسول اکرم چی پیشنهاد خوبی کردن. گفتن ای ابو جهل میخواهی که گویم که در دست تو چیست؟ گفت بله. گفت میخواهی که آن چیزی که در دست داری همون شهادت دید که من رسولی برحقم؟ میخواهی؟ اینش که آسان تر است. من برای تو بیان میکنم در دست تو چیست. لیکن اگر خواهی آن چیزی که در دست داری برای برحق بودن من همونها زبان پیدا میکنن، شهادت میدهند. میخواهی همینه؟ گفت بو جهل این دوم نادرتر است. بو جهل گفت بسیار اینش گفت کمچین است. گفت های گفتن خودت گفت میلش، لیکن اینها وقتی که شهادت دهند اینش تعجب آور است. گفت همینشا میخوام. گفت همینشا میخوام که آن چیزی که در دست دارم زبان پیدا کنن و شهادت دهند که تو رسولی برحقی. گفت بو جهل این دوم نادرتر است. گفت آره حق بر این قادرتر است. حبیب خدا گفت ای ابو جهل تو معرفت نداری، تو فرهنگ نداری، تو انسان کامل نیستی. افسوس گفت این چیزی که تو پیشنهاد داری در نزد قدرت پروردگار من پیدا کردن این هیچ قدری ندارد. گفت تو به قدرت خدا شناس نیستی. گفت همون خدایی که والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشکرون. در سوره زنبور، در سوره نحل پروردگار چی میگوید؟ رسول اکرم گفت تو از همان خدایی که میفرماید والله اخرجکم من بطون امهاتکم، من آن پروردگاری هستم که شما را ای مردم از شکم مادر بیرون برآوردم. من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا، شما چیزی را نمیدانستین. وقتی من شما را به دنیا آوردم شما هیچ خیرت نداشتین، شما عقل و تمیز نداشتین. مرغک از تخم برآید روزی طلبد، آدمی بچه ندارد خیرت و عقل و تمیز. شاعر میگوید ای مردم میگوید ببین از شما در دیده یک چوجه مرغ با عقل از درون تخم میبراید.
زمانی از تخم میبراید در حال از پای رزق روزیش میشود. فهم شبین. لیکن آدم وقت تولد میشود نمیداند رزق چیست، تمیز ندارد، فهمیش ندارد. پروردگار گفته لا تعلمون شیئا، من وقت شما را از دامن مادر بیرون پرتافتم شما عقل نداشتین، شما فهمیش نداشتین، شما معرفت نداشتین. والله جعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشکرون. خدا گفت من بودم آن پروردگاری که برای تو گوش دادم، من بودم آن پروردگاری که برای تو چشم دادم، من بودم برای تو پروردگار که این عضوهای تو را دراز کردم، این عضوهای تو را راست کردم تا که تو عبادت پروردگارت را کنی، تا که این گوشها و این چشمها و این دستها را در عبادت پروردگارت صرف کنی. برای دروغ گفتن، برای غیبت کردن، برای مردم از ظلم کردن، برای بیرحمی ما تو را نفرستادیم، این اعضاها را برای اون ندادیم. یک برادر امروز سوال میکند که یک حاجی از یک برادر قرض میگیرد، میگوید که من دوام 3 روزه پولی تو را برقرار میکنم، لیکن چی است؟ لیکن از بین چند روز میگذرد قرآن بزنم، شریعت زنم، میگوید که من پولی تو را برقرار میکنم، لیکن پول برقرار نمیشود، ساعت وعده کردگی وفا نمیشود. آیا خدا این چشم و این گوش برای این داد که بندگان خدا را فریب کنی؟ تو حاجی شده شرم نمیداری؟ چگونه من در راست تو نگویم که خر عیسی گر برش به مکه گرچه آید هنوز خر باشد؟ این را حضرت سعدی گفته. چخیل من در راست تو بر این حاجی نگویم این مصرع‌های بهترینه که حضرت سعدی گفتند. بعد اصل گدا چو خواجه گردد ننکوست، بعد اصل گدا چو خواجه گردد ننکوست، مغرور شود نداند از دشمن و دوست. گر دایره کوزه ز گوهر سازند از کوزه برون آورد که دروست. این گوشها را پروردگار گفت من برای فریب مردم ندادم، این چشمها را برای خیانت ندادم، این زبانها را برای غیبت و فریب کردن مردم من ندادم. تو چیزی را نمیدانستی. رسول اکرم گفت ای ابو جهل، این در نزد پروردگار من هیچی نیست. گفت بوجل این دوم نادرتر است. گفت آره حق بر آن قادرتر است. مردم همه نظارت دارند، مردم همه گوش دارد، مردم همه گوش ها به سوی مشت ابو جهل است. یعنی از اونجا چی صدا می براید؟ زمان بود مهربانی پروردگار نسبت رسولش بیدار شد، از میانی مشت او هر پاره سنگ ها داشت، از میانی مشت او هر پاره سنگ، در شهادت گفتن آمد دید و رنگ. لا اله گفت الا الله گفت، گوهری احمد رسول الله سوفت. از میان مشت هر یک سنگ لا اله الا الله محمد و رسول الله گفتند. همه سنگ های مشت ابو جهل. چون شنید بوجهل، چون شنید از سنگ ها بوجهل و این، زد ز خشم سنگ ها را بر زمین. ابو جهل که این صدا را از سنگ ها که شنید، از سنگ بیجان وقتی شنید، در حال غضبناک شد و این سنگ ها را در زمین زد که شما هم حق نیستین. قدرت پروردگار را ببین. حضرت مولوی خدا رحمتش کند رومی میگه رسول را استونی حنانه بشناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. رسول اکرم از بالای چوب خرما منبرای ما واری زیبا نداشتند، از بالای خود خرما چوب خرما می برآمد مردم موعظه میکردند. وقتی منبری نو برای پیغمبر خدا ساخته شد، حبیب خدا آن کنده خرما را ترک کرد، بالای این منبر برآمد. همون چوب بی جان، همون چوب بی عقل
صحابه پیغمبر میگوید مثل کودک گریه میکرد که حبیب خدا از بالای من پایان شد، حبیب خدا مرا ترک ساخت. همون چوب گریه میکرد. حضرت مولوی گفتن ببین رسول را استونی حنانه بشناخت، همون یک چوی بی عقل پیغمبر را شناخت. ابوجهل آدمی و دشمنی ساخت، لیکن ابوجهل آدم بود و با آدمش چی بود؟ دشمنی کرد. من چی گفتنی هستم؟ این برادری که از ما تکلیف دارد، همون برادرای پیشواهایی که دارین، از خدا بترسین. خدا بسیار قدرت بلند دارد. شما همگی کوشش کنین که ما همه یک جایه باشیم، یک جایه مردم از ضلالت و خرافات و بدعت و گمراهی مردم نجات دهیم. در بین ما و شما باید جدایی نباشد. خدای ما یک است، پیغمبر همه ما و شما یک است، قرآن همه ما و شما یک است. آن کسان که فخر به اجداد میکنند چون سگ به استخوان دل خود شاد میکنند. محمد صاحب ایرانی میگوید هر کسی به اجدادش فخر میکند، هر کسی من فلانی هستم گفته در بین مردم خودش معرفی میکند، چون سگ به استخوان دل خود شاد میکند. مثل یک سگی که یک استخوان مییابد به همو افتخار میکند. از این خاطر برادر عزیز و گرامی، قصه مولوی جنون خان معدن حاله یک قصه از رسول اکرم بین فاطمه هست. همین خواند انشاءالله من باوری دارم هر ایشان و شیخی که باشد باور که بیدار می شود. بر روز حضرت سلطان ابرار بفرمود از لب شیرین شکروار به سوی فاطمه ای امت الله بترس از ذکر حق، بترس از حق، بگو ذکر آگاه. ببین روز فاطمه را میگوید حبیب خدا گفت ای فاطمه، گفت از خدا بترس، گفت همیشه ذکر پروردگار را بکن. دخترشان فاطمه را، ولی کجا چند پشتی او را گویم؟ دختری پیغمبری خدا، دوستدار یکی از دخترهای دوستدارش. من نازکی پیامبر زاده ام من، میان بندگان آزاده ام من. حضرت مولوی میگوید یکی مبادای ای فاطمه، نه نازکی من دختری پیغمبری خدا هستم، هیچ وقت نناز، میان بندگان آزاده ام من. با فردا از عمل پرسند بسیار، زیزاد و نسل کی پرسند هشدار. ای فاطمه فردا از عملت میپرسند، فردا از شرم و حیا میپرسند، فردا از عبادتت میپرسند، از زاده کی، پدرت کیست، از اینا نمیپرسند. حضرت مولوی گفتند، رسول اکرم گفتند مکن تکیه به من زینهار زینهار، که محشر روزی سخت و کاری دشوار. ای فاطمه به من تکیه نکن که قیامت بسیار روزی سخت است. در آخر حضرت مولوی میگوید چونین گفت آن سعید فقر خاتم، تو باشی از نسب میلافی هر دم. و حبیب خدا نسبت دخترش اینم میگوید تو باشی از نسب دارید می نازی. و این خاطر ما نازی به این نداشته باشیم، فقط به خدا ترسیمان در نزد مردم افتخار داشته باشیم، فخر کنیم. انشاءالله این ما و شما نجات میابیم. لیکن این برادری که به من مراجعت کرد، ما کو و ایشان میخواهد نمیخواهد ما قبول کردیم، ما میریم همونجا انشاءالله باز همون داملا را میبینیم، قطعش انشاءالله صحبت هم میکنیم. کنی ما مثال چی زلال و چی خلال آوردیم که مثال ما را نمیخواهد. ما را حکومتدارا میخواهند و پیشوا نمیخواهند. حکومتدارا ما را سلام میدهند، حکومتدارا ما را احترام میکنند، همه اونا بیچاره از ما دعا میگیرند همون جایی که من میرم. پیشواها نمیخواهند.